بفرمایید. شما شیرین یا غیر شیرین هر ادویه‌ای به این بزنی طعم اصلیش از بین بردی. مایتابت اگه تفلون باشه محال برنگرده، ولی به خاطر حجمی که تخم مرغ پیدا میکنه و پف میکنه شما کافیه مثلا 30 ثانیه حد اکثر 1 دقیقه صبر کنی، این یه کمی سرد میشه، به راحتی برمیگرده. عزیزای دلم دوباره سلام، امیدوارم که خوب باشید. توی برنامه امروز میخوام یه غذایی رو بهتون آموزش بدم، بهتون یاد بدم، یا اصلا بذارین اینجوری بگم باهاتون در میون بذارم، چون من کسی نیستم بخوام به کسی چیزی یادی بدم. اسم این غذا خاگینه است. این غذا توی کویر مرکزی ایران، توی شهرهای حاشیه کویر، توی شهرهایی که نیمه کوهستانی نیمه کویری هستند، مثل کاشان، مثل یزد، مثل نائین، توی این شهرها خیلی مصرف میشه. دلیلش اینه که شاید زمانی که درآمد مردم خیلی خوب نبود و درآمد نسبتاً پایینی داشتن، اون چی که در دسترسشون بود استفاده میکردن و ازش غذا تهیه میکردن. تخم مرغ هست، روغن که خب من معمولا توی آشپزی از کره استفاده میکنم، آرد گندم، آرد نخودچی هم توصیه میشه، ولی خب آرد گندم خیلی طعم بهتر و خوشمزه تری به شما میده. این غذا اصولا شیرین مصرف میشه، میتونید با سکنجبین، شیره خرما، شیره انگور و حتی شکر میلش بفرمایید. قاعدتا هم باید مناسب باشه 2 تا تخم مرغ برای هر نفر. من فعلا یه دونه کره استفاده میکنم. تخم مرغا رو میشکنم، شما اگه تو منزل همزن دارید میتونید با همزن هم بزنید، ولی من اساس کار رو بر این میذارم که از ساده ترین امکانات استفاده کنم که دوستان عزیزمون بتونن همه از این امکانات بهره مند بشن. فوت کوزه‌گری این غذا درست مخلوط شدن تخم مرغ هست. زمانی که این اتفاق افتاد، برای 6 تا تخم مرغی که من شکوندم برای 3 نفر، 2 تا قاشق غذاخوری آرد، نه خیلی سرپر نه خیلی سرخالی. فقط یه نکته ای رو اینجا حتما رعایت کنید دوستان، آرد رو بر تمام قسمت تخم مرغ پراکنده کنید، یک جا نریزید، بذارید رو کل تخم مرغتون پخش بشه. دلیلی که این که گفتم آرد رو همه جای تخم مرغ بریزید برای اینکه آردتون گوله گوله نشه. خب شروع میکنیم هم زدن. هر چقدر این هم زدن تخم مرغ رو بیشتر انجام بدید، خاگینتون پف و قطر قشنگتری به خودش میگیره. بعضی از دوستان من دیدم که بیکینگ پودر یا یک کمی هم مواد دیگه اضافه میکنن، من توصیه نمی کنم. اگه دقت کرده باشین من هیچ ادویه‌ای به این اضافه نکردم، نه نمک، نه زردچوبه، نه فلفل. چرا؟ چون قرار این غذا شیرین میل بشه. خب ببینید اینجا رو یه نگاه بکنین از این دوربین، روغن کل سطح مایتابه رو کامل نگرفته، پس یه دونه دیگه من کره به این اضافه میکنم که چون هم روغن میکشه این غذا، هم هرچی روغنش مناسب تر باشه خب طبعا بهتر میشه. میبینید تقریبا آرد کاملا مخلوط شده. انقدر این کار رو ادامه بدید تا به هیچ عنوان دیگه گوله آرد توی تخم مرغتون دیده نشه. ببینید کره که آب شد دلیل بر گرم شدن روغن نیست، چون این کفی که روی روغن میبینید، روی کره میبینید، این باید کاملا حل بشه و تموم بشه تا خاگینه شما مناسب و تمیز در بیاد. روغنمون آماده است. میبینین اون کفایی که حبابای درشتی داشت دیگه تو روغن دیده نمیشه، تو کره دیده نمیشه. آردمون هم مخلوط شده، گوله گوله دیگه نیست، کاملا ترکیب شده با زرده و سفیده تخم مرغمون. حالا زمانیه که ما زیر گاز رو کمش میکنیم. این نکته رو هم بهش دقت کنید، این تخم مرغ باید سری ریخته بشه. اگر آروم ریخته بشه یه جا میبنده و خاگینتون کامل شکل قشنگی به خودش نمیگیره.
در ماهیتابه رو بذارید و اجازه بدید بین 5 تا 10 دقیقه با حرارت ملایم خاگینتون آماده بشه. یه نگاه اینجا بندازین، ببینین خاگینه ما آماده است. حتی وسط خاگینه کاملا مغز پخته. من دیدم بعضی از دوستان خاگینه رو برمیگردونن. من توصیه نمی کنم این کارو که دو روش سرخ بشه. یه روشو بذارید کاملا سرخ بشه و خیلی راحت و بی درد سر خاگینه رو برگردونیم. چجوری برگردونیم که هم خودمون نسوزیم هم خاگینمون خراب نشه. یه دیسو برعکس بذارید روی ماهیتابه، با دستگیره بگیریدش و به سمت خودتون برگردونید. چرا گفتم به سمت خودتون؟ ممکنه موقع برگردوندن روغن از کناره های ظرف بپاشه. اگر رو به خودتون برنگردونین و رو به خلاف جهت برگردونید، روغن داغ میریزه رو لباستون و لباستون رو روغنی میکنه و میسوزید. پس برعکس، رو به جهت دیگه. ببینین الان خاگینه ما یه طرفش کاملا خوش رنگ و آماده است. یه کوچولو میبینین اینجا رنگش تیره تر شده، این به خاطر اینه که زمان بیشتری روی گاز موند. اینو مراقب باشید. نصف این خاگینه رو با سکنجبین شیرین میکنم، چون ممکنه از دوستانمون دوست نداشته باشن کامل. یه غذای سریع، خیلی ساده ولی بی نهایت مقوی، پر از پروتئین، پر از انرژی و پر از عشق، تقدیم شما که بهترین هستید در دنیا. با ما باشین، ما رو دنبال کنین. پیر مطبخ امیر مسعود رضوی در خدمت شماست.